درود به شما بینندگان گرامی. در شرایطی که در ایران فعالان کارگری و اجتماعی به خاطر تلاش برای برگزاری روز جهانی کارگر سرکوب، ضرب و شتم و بازداشت حکومت اسلامی را متحمل می شوند، این روز جهانی سمبل مبارزه به همبستگی کارگران در هانوفر، در آلمان، در منطقه های مختلف شهر و با برنامه های متنوع از مارش و تظاهرات و سخنرانی تا موزیک و برنامه های فرهنگی برای همه برگزار شد. هانوفر از جمله شهرهایی است که چه در مراسم های اول ماه مه سالهای گذشته و چه امسال وضعیت جنبش کارگری ایران و فعالان آن در مرکز توجه سخنرانی ها قرار داشته است. مارش اصلی سندیکای کارگری و سازمان‌ها و احزاب سیاسی ساعت 10 صبح از یکی از مراکز فرهنگی اجتماعی محله چپ و کارگری لیندن آغاز شد. در این مارش فعالان کانون کنشگران دموکرات و سوسیالیست هانوفر نیز با صف مستقل و همبسته خود همراه با پلاکارد بزرگ همبستگی انترناسیونالیستی و پلاکاردهای کوچکتری با شعارهای دو زبانه گوناگون و همچنین توزیع اعلامیه و بولتن اطلاعاتی در پشتیبانی از مبارزات کارگران ایران شرکت داشتند. این مارش به میدان اصلی گردهمایی در مرکز شهر هانوفر ختم گردید. Jetzt in unser Programm für den 1. Mai 2019 ein. Herzlich willkommen zur Kundgebung des 1. Mai 2019. شعار اصلی مراسم اول ماه مه به عنوان روز همبستگی کارگری اروپا همکنون اما درست بود و درست بودن در طی سخنرانی ها توضیح داده شد که مبنی بر چه مضامینی است که شامل این محورها می شود: علیه ناسیونالیسم و حرکت راست در اروپا و برای همبستگی و اتحاد بر محور عدالت اجتماعی و صلح. تأکید شد که ناسیونالیسم و خارجی ستیزی که مضمون حرکت راست است ماده منفجره است که جامعه را متلاشی می کند و باید ستیز روشن و سرراستی علیه فاشیسم و غریب ستیزی در همه زمینه ها انجام پذیرد. در حوزه کار تثبیت و استقرار و گسترش قراردادهای عادلانه تعرفه کارگری متناسب با ویژگی های کار، توسعه بر مبنای جامعه پیشرفته با کاهش ساعات کار که وقت کافی برای زیست و برای تربیت کودکان در آن تامین گردد. در این رابطه پرفورمانس جوانان که شرکتشان در مراسم اول ماه مه چشمگیر بود و در آن در مورد ساعات کار کنونی که مجالی برای زندگی و مظاهر گوناگون آن نمی‌گذارد نقد شده بود جالب بود. تأکید بر حرکت در جهت اختصاص حقوق بازنشستگی پایه برای همه که حداقل زندگی مناسب انسانی برای هر فرد را بدون استثناء تأمین کند. موضوع غلبه بر بحران مسکن که به معضل عمومی تبدیل شده است یکی دیگر از موضوعات محوری بود. از محورهای دیگر جلوگیری از تخفیف و معافیت مالیات برای شرکت‌های بزرگ و کارتل‌های اقتصادی بود که تاکنون به قیمت سرشکن کردن آن روی حقوق بگیران تمام شده است. پشتیبانی از تکنیکی که محیط زیست را در نظر دارد با اختصاص بخشی از سود شرکت‌ها به نفع محیط زیست و همچنین تأکید شد که رفاه و زندگی خوب نباید محدود به آلمان و شهرهای اصلی آن باشد بلکه باید شامل تمام اروپا گردد. این گونه میتوان جلوی گسترش حرکت راست را گرفت. اینها و توضیحات بسیاری دیگر
تصویر مختصری از شعار اروپا همکنون اما درست بود. همون گونه که در ابتدا ذکر شد، شهردار و دبیر اول شورای شهر هانوفر توماس هرمان بخشی از سخنانش به وضعیت اسماعیل بخشی اختصاص داشت. او توضیح داد که zeigt einen Blick in den Rest der Welt, beispielsweise in den Iran. Dort befindet sich Fabrikarbeiter Ismail Bakshi. در ایران اسماعیل بخشی در زندان نیروهای امنیتی به سر می‌برد. اتهام او این است که افشا کرده است در ایران حقوق بشر وجود ندارد. او به طور وحشیانه‌ای دستگیر و مورد ضرب و شتم و تحقیق قرار گرفت. او توانست در مدت کوتاهی که با قید ضمانت آزاد شده بود از آنچه که بر سرش آمده است به افکار عمومی گزارش دهد. او بلافاصله بعد از این افشاگری بازداشت و مجدداً روانه زندان شد. تمام این فشارها بر او تنها به خاطر این است که او مسالمت جویانه علیه شرایط نامناسب کار در کارخانه نیشکر هفت تپه اعتراض کرده است. ما حق نداریم از کنار چنین بی‌عدالتی ساده بگذریم. ما از اسماعیل بخشی از طریق مطرح کردن وضعیت او پشتیبانی می‌کنیم و به دیگران این قوت قلب را می‌دهیم که در تغییر وضعیت خود مداخله کنند. سرنوشت اسماعیل بخشی نشان می‌دهد که تا چه حد دستگاه قضایی غیر وابسته، مطبوعات مستقل و آزادی بیان و اجتماعات مهم می‌باشند. Auf dieser Grundlage besser. Ich wünsche mir, dass von diesem 1. Mai ein klares Bekenntnis für Europa ausgeht, für ein geeintes Europa, ein soziales Europa, ein friedliches Europa und ein Europa der Arbeitnehmerrechte. Glück auf. Vielen Dank, Thomas Hermann für die Stadt Hannover. Hamchenin dar payan barname elam shod, hamin hala etla yaftim که امروز در تهران تظاهرات اول ماه مه کارگران متاسفانه مورد یورش پلیس امنیتی قرار گرفته و تعدادی از شرکت کنندگان مجروح و بازداشت شدند. ما همینجا همبستگی من را با آنان اعلام می‌کنیم و برایشان آرزوی روزگارانی بهتر داریم. Ohne Kind im Bauch mach mal fühl ich mich wie Biggie und Tupac zusammen als wär ich mit den Homies beiden zur Schule gegangen. Hip Hop lebt so lange bis ich sterbe. Rest in Peace Brüder, ich verwalte hier euer Erbe. برنامه اول ماه در چمن مرکز فرهنگی فوس در محله لیندن ادامه یافت و پس از پیوستن تظاهرات نیروهای چپ رادیکال که از مرکز جوانان در کورنشتراسه آغاز شده بود، جمع وسیع گرد آمدند و عرصه جشنی انترنسیونال با موزیک و پایکوبی و برنامه‌های فرهنگی متنوع به نمایش درآمد. کانون کنشگران دموکرات و سوسیالیست در این محل غرفه گرد همایی داشت همراه با چای و نان شیرینی و گپ و گفت پیرامون مسائل ایران و توزیع بولتن‌های اطلاعاتی. نظرات تعدادی از شرکت کنندگان را در این قسمت ملاحظه می‌کنید. بینندگان عزیز، در ادامه مراسم اول ماه مه در هانوفر و شرکت کانون کنشگران چه در راهپیمایی و مارش این برنامه و چه در مرکز سیاسی فرهنگی فوست که در همین چمنزار فوست یک برنامه اجرا کردن، کانون کنشگران هم یک محفل و بساطی برای دفاع از فعالان کارگری در ایران که در زندان هستند، فعالین زنان که در زندان هستند و بقیه فعالینی که به هر شکلی زیر اون شرایط خفقان‌آور اونجا مبارزه می‌کنند
برای عدالت اجتماعی و برای زندگی بهتر، کانون هم در پشتیبانی از این حرکت مردم ایران محفل اینجا برقرار کرده که بسیاری از ایرانی ها مراجعه می کنن و از طریق نشریات و بیانیه ها آشنا می شن با این چیزا و همبستگی خودشون رو اعلام می کنن. یکی از فعالین ارزشمند این کانون و مجموعه فعالیت های توی هانوفر رفیق عزیز ما نسخر اسلامی هستند که من الان ازشان خواهش میکنم که توضیحی در مورد مجموعه این کار کانون توی این شهر برای شما بینندگان عزیز بدن. نسخر جان سلام، خسته نباشی. از صبح و دیروز و مجموعه خود این فعالیت ها همش در حال انجام کارهای مختلفی مثل تهیه اعلامیه و ارتباطات و تمام اینها بودی و الان هم میبینم که خیلی سرحال با نشاط از این برنامه اول مامه اینجا حضور داری. لطفاً هرچه که در ذهن و دلت هست و میخوای صحبت بکنی با بینندگان ما بفرما. با سلام به بینندگان عزیز تلویزیون برابری، خیلی ممنون از این که این فرصت رو دادید که ما در مورد فعالیت‌های کانون با هم یه مقدار صحبت بکنیم. همونجوری که گفتی کانون امروز در ادامه فعالیت‌هایی که به طور مشخص و به طور دائمی در شهر هانوفر انجام میدید، امروز در آکسون اول ماه مه ما سعی کردیم شرکت بکنیم. به این مناسبت دو تا بولتن درست کردیم، یه بولتن خبری راجع به مبارزات کارگرها از سال گذشته 2018 تا به امروز در ایران، اعتصابات مختلفی که کارگران گذاشتن، معلمین داشتن، بعد سال بازنشستگان داشتن. ما سعی کردیم تا حدود زیادی توی این بولتن خبری تا اونجایی که امکان پذیر هست در این مورد اطلاع رسانی بکنیم برای شهروندان آلمانی توی هانوفر. در کنار این سعی کردیم بولتن دومی هم تهیه بکنیم. این بولتن بیشتر به مبارزات گسترده بخش‌های مختلف مردم اشاره می‌کند و کنارش هم سعی شد که در هر حال اعلامیه به زبان فارسی چیز بکنید. امسال تا حدود زیادی به صورت گسترده تر تونستیم در این اکسیون شرکت بکنیم. خوشبختانه هم شهردار شهر هرمن و هم از طرف سندیکای کارگرا امسال اشاره مشخصی هم شد به مبارزات کارگرا توی ایران، دستگیریایی که انجام گرفته برای آزادی فعالین کارگری که در زندان‌های رژیم جمهوری اسلامی به سر می‌برند تحت خطر شکنجه و با انجام شکنجه روبرو هستند، سعی شد یک مقداری در هر حال اطلاع رسانی بکنید. بعدم در مورد تظاهراتی که امروز در ایران به مناسبت در تهران به مناسبت اول ماه مه انجام گرفته بود و دستگیری‌های گسترده‌ای که رژیم جنایتکار جمهوری اسلامی در مورد رهبران کارگری و همچنین دانشجویی که در اکسیون امروز شرکت داشتند در راهپیمایی امروز، کلیه فعالین جمهوری اسلامی، یکی از بزرگترین مسائلش اینه که تا اونجایی که امکان پذیر هست از گسترش مبارزات تو بخش‌های مختلف تو ایران جلوگیری بکنید. یکی از گسترده‌ترین بخش‌ها کارگران که دارن مبارزه میکنن، کنار اینم تا حدود زیادی دانشجویان، زنان، بعد بازنشستگان و اقشار مختلف، بعدم توی بخش‌های تو شهرهای مختلف ایران این مبارزات ادامه داره. بنابراین کانون با دست گذاشتن روی خاصه های جنبش های اعتراضی که توی ایران هست، به خصوص اول ماه مه با دست گذاشتن روی مسائل بلاواسطه کارگران، خواسته هایی که مطرح میکنن، سعی میکنیم یا سعی کرد امروز توی این اکسیون شرکت بکنه. ما سعی میکنیم که تا اونجایی که برامون امکان پذیر هست به صورت گسترده صدای اعتراضی مردم ایران را
به خصوص صدای اعتراضی کارگران، دانشجویان، تمام اخشار زحمتکش ایران را به گوش جهانیان برسانیم و بگیم که این رژیم جنایتکار جمهوری اسلامی حتی از مبارزات بلاواسطه‌ای که کارگران انجام دادن برای زندگی بهتر، برای حقوق ابتداییشون، برای اینکه بتونن زندگی خودشون، خانوادهشون رو حداقل تأمین بکنن، حتی این مبارزات هم نمیتونه تحمل بکنه و با سرکوب سعی میکنه که از گسترش مبارزات اجتماعی تو ایران جلوگیری کنه. بنابراین ما هدفمون اینه که از طرف کانون تا اونجایی که امکان پذیر است این صدا را حداقل با اون توان ناچیزی که داریم تو سطح شهر به گوش هم مجامع آلمانی و هم جریانات دیگه در شهر هانوفر برسونیم و هم اینکه ببینیم که چه اقداماتی میتونیم انجام بدیم. شما از ما صحبت میکنید تحت نام کانون کنشگران دموکرات و سوسیالیست، این ما کیا هستند؟ این کانون کنشگران دموکرات و سوسیال دموکرات ها و سوسیالیست های شهر هانوفر، من همیشه قاطی میکنم با این آلمانیش، یک مرتبه بقید دموکرات اینن اون سوسیالیست اینن، یعنی زنان و مردان دموکرات و سوسیالیست، این به توی زبان آلمانی الان خیلی بهش دقت میشه. آره دیگه. یعنی تا حدود زیادی این سه جنس رو بهش اشاره میشه. متاسفانه تو هنوز ما تو زبان فارسی برای جنس سوم نتونستیم لغتی پیدا بکنیم، ولی دوستان میبینن که زیر نوشته های کانون یه ستاره هست و این ستاره هم زنان هم مردان و هم جنس سوم، سومی که نه زن و نه مرده. بنابراین کانون، زنان و مردان کانون سعی میکنن که در هر حال فعالیت های سیاسی خودشون رو حول مسائل بلاواسطه ایران سازماندهی بکنن. کانون توی بخش های مختلف توی سطح شهر فعالیت میکنه. امروز یکی از اکسیوناش هست، جشن عید، بعد مراسم زندانیان سیاسی، کشتار گسترده زندانیان سیاسی در سال 67، بعد قتل های سیاسی در ایران، تمام مسائلی که روزمره در ایران انجام میگیرد کانون سعی میکنه که این فعالیت ها انعکاس بیرونی تو سطح شهر بده. علاوه بر این ما سعی میکنیم در کانون در مورد مسائل ضروری، جلسات منظم فرهنگ سیاسی در شهر هانوفر برگزار بکنیم. ما سعی میکنیم تا اونجایی که امکان پذیر هست در مورد مسائل مشخص با همدیگه صحبت بکنیم بر مبنای زمینه مشترک که بین زنان و مردان دموکرات و سوسیالیست وجود دارد، اقدامات بیرونیمون رو انجام بدیم بر مبنای چندگانگی فکریمون با همدیگه صحبت میکنیم و سعی میکنیم زمینه مشترک فکری به وجود بیاریم. کانون به نظر من به یک ضرورت در شهر سطح شهر هانوفر جواب داد و اون ضرورت اینه که بسیاری از فعالین سیاسی زن و مرد و جنس سوم وجود دارند که اینا خواهان این هستند که با همدیگه اقدامات مشترک انجام بدن. ما سعی میکنیم که محیط مناسب، محیطی انسانی و دوستانه باشیم که این مجموعه بتونه فعالیت‌های خودش رو تو سطح شهر سازماندهی کنه. یعنی در واقع یک جریان پلورالیستی هست کانون، متشکل از تمام انسان‌هایی که چه منفرد سیاسی هستن، فعال منفردن، و چه اونهایی که با یک جریان سیاسی خاصی هم همکاری میکنن، ولی در کانون حول منشور کانون گرد هم آمدن و به شکلی خیلی دموکراتیک با رعایت حق نظر و خود اندیشه هر کدام از این جریانات کار معینی ده همطوری که گفتی پیش میبرن. این در واقع خیلی چیز مثبتی ده برای کنار آمدن انسانهای متفاوت بتونن کار مشترک اجتماعی بکنن. ببین دو تا ویژگی کانون داره. یکی این که همون جوری که گفتی زمینه مناسبی برای فعالیت‌های افراد مختلف دموکرات، سوسیالیست به وجود آورده که اینا بتونن با هم دیگه فعالیت مشترک بکنن. دوستان از سازمان‌های سیاسی چپ، سوسیالیست، کمونیست، دموکرات در ضمن به صورت
فردی تو این کانون فعالیت میکنه. دو تا ویژگی کانون داره به نظر من علاوه بر این دموکراتیک بودن، یکی موزگیری مشخص کانون نسبت به جریانات ارتجاعی سلطنتی، یعنی کسانی که خواهان بازگشت دو مرتبه این مناسبات به دوران گذشته هستند، و یکی هم مبارزه بلاواسطه با نظام جمهوری اسلامی و تمام جریانات ارتجاعی و ایدئولوژی که سعی میکنن در هر حال از طریق ایدئولوژی دو مرتبه یک سلطه فکری و سیاسی ایجاد، یک سلطه فکری سیاسی جدید یا توی یک شکل دیگری به جامعه ایران که توی این وضعیت به سر میبرد حقنه بکنه. بنابراین ما با در نظر گرفتن این ویژگی ها سعی میکنیم که اون بخش دموکرات چپ سوسیالیستی که وجود دارد، فعالین سازمان‌های سیاسی، تا اونجایی که امکان پذیر هست دور هم جمع بکنیم. امیدواریم که شکل کاری که کانون میکنه مدلی باشه برای همکاری بین نیروهای دموکرات و سوسیالیست و چپ، که اینا بتونن بر مبنای مسائل مشترک جنبش، بر مبنای جواب دادن به نیازهای روزمره که در ایران توسط حرکت‌های اجتماعی انجام می‌گیرد، بر مبنای مبارزه برای آزادی زندانیان سیاسی، بر مبنای افشای جنایات جمهوری اسلامی و سازماندهی اقدامات مشترک تو مجامع جهانی بر علیه نظام جمهوری اسلامی، ما سعی بکنیم که این نیروها واقعاً همچنون هانوفر مدلایی به وجود بیارن تو سطح شهرهای خودشون بر مبنای ویژگیایی که باش زندگی میکنن توش به سر میبرن، ما بتونیم بین خودمون پلای ارتباطی به وجود بیاریم و از این طریق بتونیم اقدامات گسترده تری در مقابل نظام جمهوری اسلامی و همچنین در مقابل جریانات ارتجاعی که از این فضا سوء استفاده میکنن و دو مرتبه خواهان بازگشت مناسبات به گذشته هستن و یا یک ارتجاع دیگه رو میخوان حقنه بکنن به جامعه ایران، بتونیم مشترکاً مبارزه بکنیم. ما دست همه فعالین سیاسی ها، چه توی هانوفر چه تو شهرهای مختلف چه تو کشورهای دیگه، میفشاریم که با همدیگه بتونیم فعالیتمون رو هماهنگ بکنیم، همسان بکنیم و از این طریق وزنه دموکراتیک چپی در مقابل نظام و جریانات ارتجاعی دیگه به وجود بیاریم. خیلی ممنون از شما. من از تو خیلی ممنونم که به این صراحت و خوبی اهداف انسانی و اجتماعی و چپ و خوب کانون رو معرفی کردی. براتون آرزوی موفقیت میکنم. منم برای شما، برای بینندگان برابری و برای همه فعالین سیاسی آرزوی موفقیت میکنم و امیدوارم که مبارزات روزمره‌ای که مردم ایران انجام میدن، این مبارزات به ثمر بشیند و ما شاهد سرنگونی نظام جمهوری اسلامی و ایجاد مناسباتی انسانی و برابر حقوقانه در ایران بشیم. خیلی ممنون از این همه فعالیت‌های گسترده و شبانه روزی که شما میکنید. ممنون از تو، ممنون از همه تون که واقعا این کار رو میکنید. درود بر تو اسخر عزیز، این کار مشترک همه ماست. موفق باشی. قربون تو، خیلی ممنون. شهره هستم از هانوفر. خواستم که با درود و سلام برای اول ماه مه به بچه های ایران و همینجا خواستم بگم که امیدوارم که توی ایران هم در واقع بتونیم ما همین جوری که اینجا آزادانه اول ماه مه و جشن میگیرن، اونجا هم به زودی حداقل این اتفاق بیفته با اتفاقایی که توی ایران داره میفته. امیدوارم تو آینده راه برون رفتی وجود داشته باشه. البته اینم تاکید بکنم بهش که اینجا هم مدینه فاضله نیست، یعنی در واقع اینجا همین بحثی که قبلش ما اینجا با چند تا بچه‌ها شروع کردیم برای حقوق زن و مرد، اینجا هنوز دارن میجنگن، هنوزم حقوق برابر میگیرن. یعنی اینو واقعا اینو بگم، حتی تو مهد دموکراسی هم این کمبودا وجود داره، ولی با این وجود من فکر میکنم که سندیکاها، کسایی که از طرف خود طبقه کارگر ارگانیزه میشه، از طرف مردم ارگانیزه میشه، میتونه واقعا راه برون رفتی باشه برای اینکه به خواسته هاشون برسن. امید
دارم که تو آینده اینطوری بشه. خیلی ممنون. با درود به انسانها یا شهروندانی که ما تصویر یا صدای منو دارند، امروز 11 اردیبهشت اول ماه مه در هانوفر یک جشنیه بعد از راهپیمایی که تمام گروه‌های چپ، رادیکال و اتحادیه‌ها و سندیکای کارگری در رابطه با همبستگی کارگران و دفاع از حقوق کارگری و دفاع از حقوق انسان جمع شده بودند. ما هم به عنوان بخشی از این نیروی کار، کانون کنشگران دموکرات سوسیالیست هانوفر هم شرکت کرده بود. من هم یکی از افرادی هستم که با این کانون همکاری میکنم. من ضمن محکومیت حمله وحشیانه سربازان گمنام امام زمان به نیروی کار و زحمتکشان ایران، خصوصا تهران، و به خاک خون کشیدن و دستگیری بیش از ده ها تن از اینا رو محکوم میکنم و صداشون هستم و سعی میکنیم با دیگر دوستان صدای زندانیان سیاسی، خصوصا فعالین کارگری، جامعه مدنی باشیم و دست انسانهایی رو که برای زندگی بهتر، برای رفاه، برای کار، برای همگان تلاش میکنن و من به گرمی میفشارم و امیدوارم این روز جهانی و همبستگی کارگری تو ایران تقویت بشه، قوی بشه و سازمانهای چپ، دموکرات که آزادی و رهایی رو به دست خود کارگران زحمتکشا میبینند متحد بشن و این اتحاد بره که جمهوری اسلامی رو از صحنه جامعه ایران پاک کنه و انسانها و کارگران زحمتکشان خودشون به سرنوشت خودشون حاکم بشن. و اگر قرار جامعه ساخته بشه، باید به دست اکثریت اون مردم، اکثریت اون شهروندان برای اکثریت اون جامعه باشه و این اکثریت موقعی میتونه که تلاش کنه، مبارزه کنه در راه رهایی و برابری. با درود، من اسماعیل هستم از هانوفر. منم امروز یه گوشه از کار اینجا را به عهده گرفتم و با کمک دوستان داریم اینو پیش میبریم. جمعی هست که از قبل تدارک جشن رو دیدیم و مجموعی هستیم که داریم کار میکنیم و همونطور که میگیم واقعا ما همدل و همکار با اتفاقاتی که دو ایران میفته باشو همراه هستیم، هر روز در کنارشو هستیم، هر روز اخبار رو میشنویم و سعی میکنیم تا اونجایی که امکان برامو داره کاری برای این حرکت ها انجام بدیم، به این صورت که این مراسم رو انجام بدیم و تدارکش رو ببینیم. و همینطور که دوست عزیزم هم گفت، سعید گفت، همین الان ما خبردار شدیم که در ایران در اول ماه مه اتفاقاتی افتاده و حمله کردن به کارگرانی که میخواستن اول ماه مه رو برگزار بکنند و دانشجوان و تعداد زیادی از تشکل‌های مختلف با هم همراه بودند و اینجا دوستان ما اعلام کردن و از تریبون اینجا اعلام شد و این خبر را به گوش همه رسید و فکر کنم به صورت رسانه‌ای و مجازی به تمام دنیا اعلام شد که رژیم جمهوری اسلامی با کارگران و زحمتکشان و کسانی که الان زیر بدترین فشار هستند داره چنین رفتاری میکنه و این هم برای همه مشخصه، در عرض 40 سال هم مشخص شده. امیدوارم موفق و پیروز باشن. ما هم در کنار شما هستیم، مردم ایران، کارگران، زحمتکشان و تمام مردم دنیا. ما با دیگر زحمتکشان دنیا هم همدل هستیم و در کنار اونا هم هستیم و اونا رو هم فراموش نمی کنیم. از کارگران بنگلادش، از تمام کارگران ترکیه و تمام اینایی که امروز زیر فشار اقتصادی، زیر فشار رژیم های دیکتاتوری هستن، ما در کنار تو هستیم و شما را فراموش نمی کنیم، در کنار مردم ایران و زحمتکشان ایران. مرسی عزیزم که این وقت رو به ما دادید. با سلام به دوستان توی هانوفر، برای من اول ماه مه خیلی مهمه به خاطر اینکه یه فرصتیه که بیشتر روی مسائل کارگرا بررسی میشه که توی چه موقعیتی هستن، هم کارگرای اینجا هم به خصوص در ایران، که جنبش کارگری در حال اعتراض و کارگران همچنان در حال اعتصاب هستن و اینکه سوال که به نظر من خیلی مهمه اینه که به چه نتیجه میرسه این جنبش
و اینکه خب به هر حال ما آرزو داریم که یه روزی هم توی کشور خودمون مثل اینجا روز کارگر رو جشن بگیریم، پیروزی کارگرای خودمونم رو جشن بگیریم. همین. من باقری ابراهیم زاده هستم، از هانوفر داریم صحبت میکنم. امروز از ساعت 10 صبح تظاهراتی از جانب نیروهای چپ و سندیکاها و کمیته‌های کارگری و در این حال نیروهای مترقی و نیروهای چپ ایران، چپ در از ملیت‌های مختلف و از آلمانی‌ها، از منطقه‌ای به نام فرایساید هایم لیندن، از اونجا ما حرکت کردیم به سمت مرکز شهر. در مرکز شهر چندین هزار نفر از تظاهر کنندگانی که برای بزرگداشت اول ماه مه شرکت کرده بودند در اونجا جمع شدند. و متاسفانه امسال اول ماه مه در حالی جشن گرفته میشه که به دلیل سیلی که در ایران آمده، این سیلی هم که در ایران آمده میشه گفت سیل جمهوری اسلامی هست، به دلیل بیکفایت هایی که از جانب جمهوری اسلامی طی مدت 40 سال جنایت، 40 سال تبهکاری، 40 سال دزدی، 40 سال فجایعی که در ایران اتفاق افتاده و کلن میشه گفت که محیط زیست ایران رو نابود کرده. و الان متاسفانه بیش از 2 میلیون نفر از مردم ایران تحت فشار و در این حال تحت آسیب های سیل قرار گرفتن. این جشن داره برگزار میشه و در شرایط ما الان داریم جشن رو برگزار میکنیم که در همین امروز جمهوری اسلامی عده زیادی از فعالین کارگری رو دستگیر کرده، همونطور که عده زیادی از فعالین کارگری و نیروهای مترقی ایران الان در زندان ها هستند. با توجه به اینکه همه اینها برای آزادی، برای دموکراسی و برای مردم مبارزه میکنن، ولی جمهوری اسلامی به دلیل اینکه یک رژیم وحشی و یک رژیم آدمخوار هست، در این حال علیه شادی مردم، علیه جشن مردم، علیه مبارزات مردم هست و در این حال میشه گفت که فقط در ارتباط با دزدی‌ها، فجایع و همه چیزهایی که خودشون میخوان در آقازاده‌ها و خانواده بزرگ روحانیتی که اونها دارن اینها باید انجام بده. ما در اینجا که الان جمع شدیم بعد از ظهر که از ملیت‌های مختلف در اینجا شرکت دارن، از عرب‌ها، کردها، ایرانی‌ها و ملیت‌های مختلف، از آمریکای لاتین و آلمانی‌ها در اینجا شرکت دارن در این جشن بزرگ. اینجا الان برای جشن بزرگ شرکت کردن و در این حال به رقص و پایکوبی و در این حال بعد دیدار همدیگه اینجا هستن. ما میشه گفت که تمام کسانی که الان از ایرانیای مشخص که میخوام صحبت کنم ما در اینجا جمع شدیم، ما هم قلبمون با قلب همون کسانی که در ایران تحت فشار هستن، تحت ستم هستن، قلبمون با قلب اونها میتپه و آرزوی ایرانی بهتر و آرزوی جهانی بهتر برای تمام کارگران و ستمدیدگان جهان و ایران هستیم. خواهان این هستیم که ظلم و فساد و فجایع از جامعه ایران رخت برکنه و در این حال مردم در یک آزادی بتونن با هم زندگی کنن، در یک فضای زندگی کنن که نه تبهکاری وجود داشته باشه، در یک فضای زندگی کنن که در اون جامعه ستم طبقاتی وجود نداشته باشه، بهره کشی انسان از انسان وجود نداشته باشه. ما برای چنین جامعه مبارزه کردیم و مبارزه میکنیم و خواهان این هستیم که مردم در آزادی، در رفاه اینها باشن و اینکه زندانیان سیاسی از هر نگرشی، چه کمونیست باشه، چه مذهبی باشه و چه کارگر، چه دانشجو، اینها همه اینها بتونن در آزادی زندگی کنن و در این حال این جمهوری فجایع، این جمهوری تبهکار و این جمهوری رو که نمیشه گفت، این حاکمیت ارتجای اسلامی برافکنده بشه و حکومت مردم به دست خود مردم بیفته. از شما تشکر میکنم که این وقت در اختیار ما قرار دادین و با امید بهروزی همه انسانهایی که روی این کره خاکی دارن زندگی میکنن. موفق باشید. امروز روز کارگره. از صبح اومدم گفتم ببینیم چی گفته میشه، ما چی کار میکنیم، چقدر از این میلیون ها کارگر آلمان میان در روز خودشون شرکت میکنن. اون انتظاری که داشتم برآورده نشد. راهپیمایی اول رو اتحادیه‌ها، به دعوت اتحادیه‌ها بود و جمعیتی اومده بود، ولی وقتی به صحبت‌های مسئولین اتحادیه گوش کردم در حقیقت چیزی برای گفتن نداشتن. بعد رفتم بعد از ظهرش در تظاهراتی که
جوانای شهر برگزار کرده بودن اونجا هم شرکت کردم. البته در حقیقت در هیچ کدوم از این دو جا صحبت از رزم طبقه کارگر بر علیه سرمایه نبود، نمیخواستن، یعنی صحبتی نشد که تمام این مشکلاتی که ما داریم، تمام این تخریبی که در محیط زیست انجام شده، این وضعیتی که در رابطه با خونه ها هست، گرونی و این که دستمزد کارگران نمیرسه، مجبورن تعطیلات کار کنن، آخر هفته کار کنن، شب کاری کنن، شیفت کاری کنن، همه اینا در اثر این در اثر سیستم بسا جهانی جاری، یعنی سرمایه‌داری هست، سرمایه‌داری گلوبال. هیچ کدوم از اینا گفته نشد، فقط انتظار در اینه که همون چیزای کوچیکی که گفته شد شاید بتونه جرقه‌ای بشه برای حرکت بیشتر. در ضمن همین چیز کمی که اینجا جریان داره، ولی همین که میتونن بیان تو خیابون و حرفی نزنن، حرفاشون رو نزنن، فقط تکه های رو بگن، آدم رو به یاد شرایط ایران میندازه. همین امروز که کارگران زن و مرد اومدن به خیابون برای اینکه روز خودشون رو جشن بگیرن، برای اینکه خواسته های خودشون رو بیان بکنن، و اونچنان سرکوب شدن، تعداد زیادی دستگیر شدن. این به نظر من دو تا نکته مثبت داره و دو تا نکته منفی. نکته های مثبتش اینه که کارگران نمیترسن از این رژیم و با وجود سیستم سرکوب میان خیابون، میخوان حرفشون رو بزنن و حقشون رو بگیرن. نکته مثبت دیگه‌اش اینه که رژیم میترسه، به همین دلیل سیستم سرکوبش رو تشدید میکنه، خیابونا رو عروق میکنه، همه ی هر نوع حرکتی رو که از طبقه کارگر ایران انجام میشه مورد حمله قرار میده. این دوتا نکته مثبتشه. نکته منفیش اینه که کارگرای ایران هنوز، یعنی درسته که ترسشون رو از دست دادن، ولی اون آمادگی رو برای اینکه واقعا بتونن در مقابل ترس رژیم حرکت خودشون رو به پیش ببرن، در همون لحظه اون رو، یعنی سرکوب رژیم رو سد کنن، هنوز ندارن. و امیدوارم که این طول نکشه که این جرأت به دست بیاد و این تجربه حاصل بشه. نکته منفی دیگه، یعنی این دوتا در حقیقت نکته منفی بود، و نکته منفی دیگه این هستش که متاسفانه هنوز این در حقیقت احساس انزجاری که در همه توده های مردم آدم میبینه هنوز جهتگیری نکرده در جهت عامل اصلی این بدبختی ها، این فشار، این فساد مالی و سیاسی که در ایران حاکم هستش، فقط در هیئت آخوندا میبینن. آخوندا یعنی شکل ظاهر این مناسبات حاکم هستن، در حالی که مناسبات حاکم اونی هستش که همه اینا رو مورد حمله قرار میده، مورد استثمار قرار میده و زندگی رو براشون سخت میکنه. امیدوارم این نکات منفی حذف بشه و نکات مثبت رشد کنه. بالاتر با سلام به شما بینندگان گرامی. در رابطه با اول ماهمه، خب اینجا یه ویژگی هایی داره، جامعه ایران یه ویژگی هایی داره. اینجا به این صورتی که سنتی که اینجا هست اینی که توی مراکز شهرها حرکت های کارگری برگزار میشه، معمولا از طرف اتحادیه ها سازماندهی میشه، و این حواشی هم جشن و مراسم بزرگ داشته اول ماه من هست مثل اینجا. خوبی که داره یک نوع همکاری ایجاد میکنه بین بچه هایی که توی سطح شهر هستن
و این میز و میز فروش غذا یا فروش شیرینی و کافه‌ای که هست با یه همکاری جمعی درست میشه و هر سال این سنت تا اونجایی که من یادمه اینجا بوده. از این نظر هست که خب این سنت اینجوری حفظ میشه، منتها خب آلمان ویژگی‌های معینش اینه که اون تهاجمی که به طبقه کارگر شده و دستاورداش تغییرات زیادی توش صورت نگرفته. در رابطه با ایران ما شاهد یک شرایط خاصی بودیم، دیدیم که حرکت کارگرهای هفت تپه شروع شد، یعنی ادامه پیدا کرد در راستاش بخشای دیگه کارگری، حتی دیدیم بخشای مربوط به که از نظر تقسیم کار جنسیتی زنها توش بیشتر فعال هستن، مثل معلمان، مثل پرستاران و حتی بازنشستگان. دیدیم یک همگرایی چند راستایی بین اینا شکل گرفته بود و تونستن که سال گذشته بعد از مدت‌ها جنبش کارگری رو تو عرصه‌های اجتماعی بیارن و یک گفتمانی تو سطح جامعه ایجاد شد، به ویژه بعد از مبارزات کارگران هفت تپه و اون گفتمان اداره شورایی که شخصا فکر میکنم از دهه خونین شصت به بعد تا به حال کم نظیر بوده. خب این حرکت باعث شده که خیلی از فعالین کارگری زندان برن، یک همبستگی به وجود اومد بین بخش‌های مختلف جنبش‌های اجتماعی، از جنبش زنان بگیریم تا جنبش دانشجویی بگیریم و از جنبش کارگری، و دیدیم یه خواسته‌هایی که فرزند کارگران این کنارشان میمانیم و همه این حوزه‌ها یک مثل حلقه زنجیر به هم وصل شد و تونست یه شکافی تو عرصه‌های اجتماعی به وجود بیاره و تو فضای سیاسی مطرح بشه. این ویژگی برای من یه حالت خاصی داشت، احساس کردم که زنده‌ام و جنبش خیلی به اصطلاح نسبت به اون گذشته پیشرفت‌هایی داشته، با وجودی که این رفقا و این دوستان عزیز ما به ویژه زنانی که تو این عرصه فعال بودن یا زندانن یا زیر حکم قرار دارن، ولی باید بدونن که همواره پشتیبانشون خواهیم بود، از خواسته هاشون دفاع میکنیم و امیدواریم که تو این عرصه جنبش کارگری همبستگیاش با جنبش های اجتماعی دیگه بیشتر بشه و بتونن رو تغییرات آتی تو جامعه ایران تأثیرات بهتری داشته باشه. با سلام به دوستان عزیز، روز جهانی اول ماه مه 11 اردیبهشت روز کارگر، روز جهانی کارگر رو به همه دوستان و یاران عزیز تبریک میگم. امروز متاسفانه برعکس در ایران، برعکس بقیه جای دنیا، امکان جشن گرفتن این روز رو نداشتن. طبق اخباری که به ما در طول روز رسیده، متاسفانه در اعتراضی که اینا داشتن و اکسیون اعتراضی که داشتن تا این لحظه آخر، این چیزی که من متوجه شدم حدود 27-8 نفر از فعالان کارگری و معلمان و اتوبوس واحد رو دستگیر کرد و معلوم نیستش که الان چه شرایطی امروز در ایران حاکم هستش، ولی اینجا در محیط فاست در هانوفر جشن جهانی، روز جهانی کارگر جشن گرفته میشه و به امید آزادی در ایران. خیلی ممنون. من یکی از طرفدارای جنبش کمونیستی هستم، این اجازه رو به خودم نمیدم که بگم من یک کمونیستم، چون یک کمونیست بودن شرایط خیلی زیادی داره، ولی من به هر حال طرفدار روز کارگر، طرفدار جنبش چپ هستم و متاسفانه از یک طرف و خوشبختانه از طرف دیگه میتونم بگم که درسته ما در یک مملکتی هستیم که حدوداً آزادی توشه، ولی همین کشورهای سرمایه‌داری هم تا بی نهایت کارگر و طبقه کارگر و زحمتکشان رو تحت ستم قرار میده، حق و حقوقشون رو اونطوری که باید بده نمیده. ولی خب در مقایسه با مملکت خودمون ایران، خب یک سری چیزهای مثبتی داره که در ایران نداره. همین سرمایه‌داری آلمان اسم روز کارگر رو که به اسم روز کارگر بود کرد روز کار، و این
یه سیاستی پشتش هست به خاطر ترس از طبقه کارگر، ترس از جنبش های کارگری، که اینو توی نسل آینده و نسل امروز محو بکنه، که کارگر هم یک روزی برای خودش داره، یک روزی داشت که به جنبش این نامیده شد، به این اسم نامیده شد، به خاطر جنبشی، به خاطر جریانی که علیه سرمایه‌داری در این روز کارگرها ریختن به خیابون و حق حقوقشون رو خواستن. ولی در این حال با مملکت خودمون مقایسه کنیم، خب میدونیم که هیچی نداریم، هیچی ندارن، نه طبقه کارگر، نه زحمتکشای دیگه. طبقه کارگر حتی این اجازه رو نداره امروز برای خودش تو خیابون بیاد و به همدیگه تبریک بگن برای مبارزاتی که طبقه کارگر در یک سالی به مقداری از اهداف خودش و حقوق خودش رسید. حتی این حقو ندارن که تو خیابون بیان و تو خیابون خودشون رو نشون بدن و بگن ما جز طبقه کارگر هستیم. و متاسفانه نه تنها طبقه کارگر، هیچ کسی در ایران هیچ حق و حقوقی نداره و با ظلمی که به ملت ایران و مردم ایران و طبقه کارگر میشه مسلماً که با اینجا نمیشه مقایسه کرد. ولی اینجا هم برای ما هیچ بهشتی نیست و برای طبقه کارگر هم آنچنان جریان چیزهای مثبتی خیلی زیادی نداره. سلام، امروز اینجا هستم به خاطر اینکه جشن اول ماه می در واقع قدردانی از کارگران است و اینکه خیلی از دوستان قدیمی رو اینجا پیدا کردم، خیلی خوشحال هستم. و مسئله مهمتر اینکه در واقع اعتراض دارم به اینکه خیلی از رهبران جنبش کارگری در ایران دستگیر شدن، فکر کنم یه چیزی حدود 22 نفر و امیدواریم که همچنان متحد در مقابل جمهوری اسلامی بیسته. با سلام، اول روز اول ماه می رو به همه کارگرا و ایرانی عزیز تبریک میگیم. اینجا جشن خوبی، هر سال میتونیم همدیگه رو ببینیم، دوستای قدیمی رو ببینیم و اینکه دور هم باشیم و رقص و آواز و پایکوبی همه با هم هستش. متشکرم. درود و بیکران به توی رفیق خوب و عزیز و همیشه کوشا. عزیز جان، ما هر سال به ویژه امسال به گونه دیگه به پیشواز اجتماع روز جهانی کارگر میریم که جهان شکل دیگه به خودش گرفته. یک طرف بیم، طرف دیگه امید. بیم از گسترش مناسبات ارتجاعی، مناسبات نابرابری، بی‌عدالتی، و از سمت دیگه نیروهایی که تحت استثمار و ستم هستند در مقابل اردوی استثمار، اردوی غارت ایستادن، چه در ایران چه در جهان. و اونچه که مشخصه معین شرایط کنونی است نشون داده که نظام سرمایه‌داری به گندیدگی خودش رسیده و عملا دیگه کارایی اون نداره که بتونه مشکلات و معضلات مردم جهان به ویژه کارگران بخواد حل بکنه. معضلات مردم جهان و زحمتکشان به دست خودشون و با اندیشه پرتوان نظام سوسیالیستی برآمده از افکار و اندیشه انسانی خودشون میتونه تحقق پیدا بکنه. من بدین باورم که دیگر چنان نموند و چنین نیز هم نخواهد موند. آینده از آن زحمتکشان. پیروز باشید توی عزیز و همه مردم جهان و زحمتکشان. موفق باشید عزیزان خوب، من دستهایتان را به گرمی میفشارم و میبوسم. متشکرم. سلام بر تمامی دوستان و رفقای عزیز. در روز اول ماه مه از طرف رفقای چپ رادیکال
تظاهراتی از محل کورنشتراسه برگزار شد. شعار محوری این تظاهرات از این قرار بود: مخالفت با فروش اسلحه از طرف آلمان به کشورهایی که مناسبات استبدادی و ضد دموکراتیک هاست حاکم است، همچون عربستان سعودی و دیگر کشورها. صعود سرسام‌آور اجاره منزل که زندگی را برای مستاجرین بسیار صعب و دشوار نموده. اخراج پناهندگان که هر روزه دولت آلمان تعداد بیشماری از آنها را از آلمان اخراج می کند. اعتراض به شرایط موقعیت محیط زیست، تغییر محیط زیست که باعث بیماری گوناگون گشته است. امیدوارم که ایرانیان به ضرورت اعتراض به مسائل برشمرده برستند و برای آن مبارزه کنند.